فکر می‌کنی زینک فقط برای سرماخوردگیه؟ شاید از مهمترین وظایفش خبر نداشته باشی. زینک یا روی یکی از مواد معدنی ضروری بدنه و در صدها واکنش مهم داخل سلول‌ها نقش داره. این ماده به عملکرد طبیعی سیستم ایمنی کمک میکنه. در ترمیم زخم‌ها نقش داره و برای حفظ سلامت پوست، مو و ناخن هم ضروریه. اگر بدن با کمبود زینک روبرو بشه، ممکنه علائمی مثل دیرخوب شدن زخم‌ها، کاهش اشتها، ریزش مو یا ضعیف شدن سیستم ایمنی دیده بشه. اما یک نکته مهم، مصرف بیش از حد زینک به معنی نتیجه بهتر نیست. مصرف طولانی مدت یا دوزهای بالای زینک میتونه باعث کمبود مس در بدن بشه و حتی مشکلاتی ایجاد کنه. پس قبل از مصرف هر مکملی بهتره با پزشک یا داروساز مشورت کنید و خودسرانه دوزهای بالا مصرف نکنید.